درود بر شما، خوش اومدین به تاپ ناچ. اینجا جدیدترین اخبار تکنولوژی رو با هم به اشتراک میذاریم. تو این ویدیو میخوایم راجع به S24 اولترا حرف بزنیم، ارزش خرید داره یا نه، قیمتش کاهش پیدا خواهد کرد یا نه، و از همه مهمتر با آیفون 15 پرو مکس مقایسهش کنیم ببینیم کدوم بهتره. بالاخره اول از همه خیلی دوست دارم. ببخشید من یکم سرما خوردم، خیلی نزدیک میکروفونم، اما از اونجایی که ویدیو قبلی رو خیلی دوست داشتین واضح بود که من باید این ویدیو رو میساختم. اما چرا مقایسه های سعید رو باید ببینین؟ به خاطر اینکه سعید میاد خیلی جامع تر توضیح میده. مثلا همین شاتی که از این AI میبینین شاید کسی دیگه بهش توجه نکرده، میاد اشاره میکنه و میره، ولی من مو رو از ماست میکشم بیرون. حالا تعریف از خود نباشه. چرا ایرانی‌ها همیشه میگن تعریف از خود نباشه؟ اول بریم سراغ طراحی. آقا جونم واسهتون بگه که طراحی متفاوت موند واسه اون دورانی که نوکیا و سونی اریکسون بود. یه دفعه دور دکمه ها چه میدونم چیز میزای مختلف میذاشتن، کشویی میشد، چند قسمت میشد. اصلا الان دیگه از این خبرها نیست. سال هاست سامسونگ و اپل در ژوزه مورینیو بارترین حالت ممکن به ترکیب برنده دست نمیزنن. حالا نیست که ما خودمون فن خالیم. البته اینم بگم خیلی بانمک بود، تو ویدیوی قبلی کلی کامنت این شکلی داشتم که آقا چرا به S23 اولترا میگه 23 اولترا، به این میگه 15 پرو مکس. والا ما نه پرسپولیسیم نه استم، ما تراکتوریم. نه فن سامسونگ هم نه فن اپل هم. با خیال راحت ببینین این سری اتفاقا جفتشون فارسی میگم، 15 پرو مکس 24 اولترا. بنابراین اگر صادقانه نظر بدیم هیچ تغییر خاصی توی حداقل اون پنل نداریم. توی قاب پشتی همون تخت شدن رو داریم، تیتانیومی شدن رو داریم که آیفون استفاده کرد پارسال. امسال هم سامسونگ این کارو کرد. اما صفحه نمایش به نظر من واقعا یه بهبود 30% حداقل تو میزان روشنایی داشتیم. یعنی چی؟ یعنی 1750 نیت شده 2600 نیت. همون شکلی که پارسال واچ اولترای 2 دیدیم خیلی خفن شده بود، امسال هم سامسونگ این کار رو کرده. واقعا زیر نور مستقیم آفتاب میتونیم فیلم ببینیم. البته تو ایران نه، چون 1 2 3 گوشیتون رو میزنه. بده بزنیم. از اونور اومده یه گوریل جدید گذاشته واسه صفحه نمایش و از گوریلا آرمور استفاده میکنه. میگن که 4 برابر مقاومتره. یعنی چی؟ اگر این تکنولوژی این سبک ادامه پیدا کنه تا چند وقت دیگه نیازی نیست شما گلس بندازین رو گوشیتون. باز میگم تو ایران نه، چون انقدر قیمت ها بالاست، به خاطر محافظت بیشتر مجبورین این کار رو انجام بدین. اینا شامل بیمه نیستن. نه خیر بیمه نیستن. بریم سراغ باتری. آقا باتری همون باتریه. چرا؟ چون محدودیت داریم، چون نمیتونه. الان مثلا سال هاست فناوری باتری همون باتریه، حالا لیتیوم ایونیه، حالا زود خالی میکنه، اومدن از اونور فست شارژ گذاشتن. همین. یه خبر خوب توی پردازنده ها اینه که هر سال خب میگیم ویتنام چه میدونم فلان چیپست رو میذاره این فلان، ولی امسال 24 اولترا توی تمامی نسخه ها اسنپ دراگون نسل 3 رو میذاره و ایول. اما بریم سراغ بخشی که همه منتظرش بودین، دوربین. اگه خاطرتون باشه توی 23 اولترا یه 200 مگاپیکسلی داشتیم، 2 تا 10 و یه 12. حالا توی 24 اولترا یه 200 داریم، یه 50، یه 10 و یه 12 که توی 15 پرو مکس یه 48 مگاپیکسلی داشتیم و 2 تا 12. اما بحث فقط اعداد نیست. من میخوام توی این ویدیو واقعا خروجی نهایی رو بگم، بهتون بگم کدوم توی چه زمینه‌ای عملکرد بهتری داره. آقا 15 پرو مکس گل کاشت. یعنی خیلی وقتا که ایراد میگرفتن که مثلا 23 اولترا چه زومی داره، ما همینو توی آیفون میخوایم، اومد این کار رو انجام داد. ببینید
مشکل چیه؟ مشکل اینه که وقتی فناوری باتری چند سال هیچ تغییری نکرده همون حجم ثابت رو اشغال میکنه و دیگه شما نمیتونین از این دوربینایی که مثلا از این ور زوم میکنه به اون ور آمازون بگیرین مثلا بذارین تو گوشی. شما به عنوان کمپانی که موبایل میزنه میان چیکار میکنین؟ سنسورهای کوچیک استفاده میکنین. نهایتا مثل 24 اولترای امسال پیکسل ها رو بزرگتر میکنین. یا مثل کاری که آیفون انجام داد از لنزهای پریسکوپی استفاده میکنین که چی میشه؟ نور چند بار میشکنه، مثلا 5 بار نور میشکست و این باعث میشه که توی زوم کردن هم شما حرفی برای گفتن داشته باشین. امسال 24 اولترا حتی زومش از 23 اولترا هم بهتره. این شکلی دیگه هم راضین. گوشی های باریک و ظریف، تو راضی، اون راضی، گوره بابا ناراضی. اول بریم سراغ هوش مصنوعی و بعد دوباره برمیگردیم سمت دوربین و نتیجه گیری میکنیم. همیشه وقتی صحبت از هوش مصنوعی میشه تصور عموم بر اینه که وای چقدر خوب تکنولوژی جدید داره میاد، از این به بعد دیگه همه هوش مصنوعی رایگانه، میترکونم، مولتی میلیاردر میشم. نه، از این خبرها نیست. همیشه هوش مصنوعی های قوی اصلا در انحصار یه سریان، در اختیار مردم قرار نمیگیرن. یک شخصی رو مثلا عکس گرفتی، یه نفر اینجا وایساده میخوای حذفش کنی، اینو توی آپدیت اندروید 14 توی میان رده های مثل A54 هم آورد سامسونگ، اما اصلا به درد نخوره. یعنی مثلا عین همون اسپات هیلینگ براش فتوشاپه، یعنی به کار نمیاد. یعنی یک چیزی هست صرفا میگی به به خوبه اما کاربردی نیست. اما توی گلکسی ای آی مخصوصا توی 24 اولترا مخصوصا وقتی شما قلم دارین کار واسهتون راحت‌تر هم میشه. مثلا یک چیزی رو میخواین جابجا کنین، مثلا شما شوت دارین میزنین توی بسکتبال و میخواین یه ذره مثلا بیشتر مثلا شما رو نزدیک به سبد نشون بده، خب این کار رو AI انجام میده و خوبم انجام میده. یک چیزی رو میخواین حذف کنین، قشنگ کلیپ میکنه، میچسبه بهش و حذفش میکنه. این واقعا فوق العاده است. یا یه چیز خیلی خفن دیگه، دستتو نگه میداری ویدیوی معمولی تو آهسته میکنه، اونم چقدر حرفه‌ای، جل الخالق. از اونور یکی دیگه از هوش مصنوعی خیلی برگریزون لایو ترنسلیت، یعنی تو داری مثلا اونور تلفن با یه چینی حرف میزنی و همونجا واسه ترجمه میکنه به هر زبونی که میخواد. Hey, how are you? 난 잘 지내지. I'm doing well. So, فکر کنم دیگه لازم نیست بگم مثلا همه اینا از فارسی پشتیبانی نمیکنن و اینجور داستانا. دیگه خودتون حفظین اینا رو. یه هوش مصنوعی سرکل سرچ هم اومده، با انگشتت یا با قلم اینجوری میکنی و هر چیزی که تو مثلا اونجا عکسشو داری میبینی همونو سرچ میکنه. یه غذایی رو مثلا سرچ میکنی و میره همونو پیدا میکنه. خارق العاده است. اما سوای همین جینگلی بازی ها یک چیزی رو من خیلی دوست داشتم. من همیشه سویچ کردن بین لنزای اپل رو دوست داشتم و سامسونگ اینو نداشت، اصلا نداشت. یعنی خیلی سخت و خیلی کند. یعنی میخواستی بین مین لنز و لنز واید مثلا سویچ کنی، خیلی کند این اتفاق میافتاد. یا مثلا میخواستی چند تا عکس پشت سر هم بگیری، خیلی کند این کار رو انجام میداد سامسونگ نسبت به اپل ها. نه اینکه کلا کند باشه، نه، نسبت به پرو مکس کند بود. ولی امسال به کمک هوش مصنوعی این مشکل رفع شده و یه چیز دیگه هم اضافه شده. ما توی تدوین وقتی ادیت میکنیم، ببینه الان تصویر من الان کراپ نشده، خب این تصویر اصلیه. به این زومی که میبینین کم کم داره میاد، ما به این میگیم زوم گوشکوبی، یعنی یه چیز خیلی آماتور که میاد از این ور اسکیل میزنی و میاد. ولی این یکی زومی که دارین الان تو تصویر میبینین که من با کمک ترانسفورم زدم، به این میگن زوم حرفه‌ای. امسال اولترا کاری کرده که شما وقتی مثلا میزنین روی 2x، میزنین روی 10x و برمیگردونین روی نورمال یا همون 1x هرچی،
خیلی نرم و قشنگ و حرفه‌ای این کار انجام میده. خیلی سخت نظر دادن به نظر من، مخصوصاً با بهبودهایی که 24 اولترا داشته. توی دوربین اگر شما میخواین ویدیوی سینماتیک بگیرین، برین سمت اپل بدون هیچ تردیدی. ولی اگر اهل سینماتیک گرفتن و اینجور داستانا نیستین، میخواین یه عکس خوش رنگ و لعاب بگیرین، چه میدونم گوشیتونم رجیستر بشه و فلان و این داستانا، قطعا 24 اولترا. اما رسیدیم به بخش پایانی ویدیو و چیزی نیست جز قیمت. من یه استوری گذاشته بودم و پیش بینیم این بود که اگر 24 اولترا بیاد تو بازه 65 الی 70 میلیون میشه نسخه رام 256 گیگش. در کمال تعجب، حالا هرچند که نیومده رجیسترم شد، اما از این ور 73 میلیونه و شما فکر کنین 23 اولترا و 24 اولترا کلا $100 تفاوت قیمتی دارن. یعنی قاعدتاً 5-6 میلیون باید گرونتر بشه. یعنی اگر 23 اولترا 53 میلیون، این هم باید بشه 59 میلیون، نه 73 میلیون. هر چقدر که ما ویدیو پر کردیم، چه میدونم سامسونگ ارزش خرید بیشتری داره، رجیستر میشه فلان و این داستانا. حالا نمیدونم سالهای دیگه چه اتفاقاتی خواهد افتاد، ولی واقعا این کار دیگه انحصار در انحصاره. اپلو از اون ور مثلا رجیستر نکردین 2 سال، این نیومده رجیستر شد. بعید نیست سالهای دیگه مثلا اولترا رو با قیمت‌ها خیلی نجومی همون پرو مکس وارد ایران کنن و این اصلا خوب نیست. قربون دستت که تا آخر دیدی. تو کامنت ها بنویس سامسونگ یا اپل، اولترا یا پرو مکس، و دوستتون دارم.